جانان. لطفاً چای بیار، خیلی خستم. باشه برات درست میکنم. جانان از دلت خبر ندارم، اما برای من مثل یه رویاست. باورم نمیشه که تا ابد توی زندگی من باشی. واقعا؟ تو هم خوشحالی؟ آره منم خوشحالم. جانان میدونم شرایط مجبورت کرد که این تصمیمو بگیری، اما قول میدم تا آخر عمرم مراقب تو و عایشه باشم.